حضرت رسالت پناه صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند الصائم فی عباده و این کان فی علی فراشه ما لم یغتب مسلما. بله، روزدار در حال عبادت هست ولو در حال خواب. همین که خوابیده نفس میکشد برای او عبادت مینویسند. خوابیده، استراحت نموده، خوابیده، برای او عبادت، یعنی عبادت سجده پیش پروردگار عالم، رکوع پیش پروردگار عالم، تسبیح پروردگار عالم، عبادت. مگر اینکه خود این شخص اینقدر مسکین و بیچاره باشد که شروع بکند به غیبت نمودن. بیدار میشه شروع میکنه به غیبت. و کسانی که عادت دارن غیبت بکنن، غیبت یعنی شما عیب یک مسلمان شیعه را، شیعه مؤمن را پشت سر او بگویید، این غیبته. بعد بگویید چرا غیبت میکنی؟ میگه راسته. خب اگر دروغ بود که تهمت بود، همین که راست هست گناه هست. غیبت نمودن، این غیبت نمودن گناه کبیره هست. و این انسانی که دیگر خودش را به گناه میاندازد، دیگر نه، او دیگر در حال عبادت نیست ولو روزدار باشد.